اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دوستای عزیز صبحگاه اوری استقلات رفیقای انشتا شد برای نماز. کم موسم الکه پلکه یخ است مگر بسیار خوب موسم است. رامپور امن بودک تا از اینجا رایی دیگه بخیر طرف کراچی گاڑیا اینجا است برای نماز. یعنی ترکا چوب لوड است 10 ویلر ترکا هینو ویشم چوب لوډه بس خدا کنه کمی تر امن باشد، مردم بخیر خوبی بورن باین. آقای هاشم هاشم چطوری؟ نماز کدی بخیره؟ من خوبه بازار دوی مو اینج نماز کدیم و هاشم در مسجد ड्राइवर मगमर निशो न दिया खूब चलो ठीक है यार निशो न मी दुम्मा मगर नाम शरखुमी रूम یعنی رفیقای دیگه آقای لیاقت هاشم برار است. لیاقت را خو یخ نمونه ای ماشاءالله تکړه من کله زمو البته مو هاشم کم یخ برده است دیگه. صبر باز یک الکه شاشه میتونی انجوای کن دوستا دیگه که دزی ویدیو جور باشین مهربانی خدا حافظ. دوستای گل ایت وقت خوزدار رسیده مو وقتی چای است تا در رایی خوزداری ناشته دیگه چیپس را آقای هاشم جور کده ورده بود چوله رمزینج خواسته یعنی دود پتی چای برادر خوزداری چای آقای لیاقت هم دیگه درو کوملی که در راییه آقای هاشم هم برادر کاش پیشنر تروش کده درو زده راییه یعنیم شد خوزدار. چطور؟ ما کی مخروم ما د خوراک کی شوق دارم یار لیاقت بای زنده خو باشه سلامت باشه. امارات هوټل از رگوی دیگه نمیجی تمام گاڑی همینجی شتاب منو کم خوب صاف سوترا هوټل است. این بله بایپاسی خوزدار دیگه یعنی طرف تا ایلا بکتوخ کنی شهر خوزداری بغلا بسیار کلان شهر شده یک وقتا دیگه و قص کلان نبودک حالی خو بسیار کلان شده دیگه و تا از نزدیکای کور آبادی است تقریبا. چای هم بسیار زبردست چای جور کده. لیاقت بایی چایش خوب نیه؟ بیخی تشتی چایه مزدار چایش بهترین. هاشم چرا نمخوری یاره چیپس چوله یا تو از ما ورده خوردو شوق نداره وقت ماش ٹھیک است نه یه من ویدیو پیش مخوره د ویدیو نه نه دوستا جور باشین خوشحال باشین سلامت باشین.
لیاقت برار دیگه چطوره؟ شکر خب بخیر جان تو جوره؟ جان شو جوره به سفر دیگه بخیرن؟ ها دیگه طرف کراچی بوری بخیر باز لارکانه بوری دا سفر را بخیر کنه انشالله خدای امین و خدا زمان مسافره را بخیر بکنه مشکوره دنیای شي دوستای گل ورناچه کراسکه ده طرف هب چوکی دیگه لاس ده بخیره دوستای گل طرف هب دیگه روان واسطه لیاقت بایی بسیار د زبردست رفتار رایه نه زیاد سپیټه نه زیاد سلویه بیخی زبردست رفتار دیگه بسیار جاگا کارم شروع روड ډبل کده رایی است کوار کټای مونږ درو هاشم مرار مخاورم فرکه دیگه اینم لیاقت بای لیاقت بای تم خواو فرکه دی و خیال مالا نیک چیم خواو کدی پشت خواو کده تو اگر خدا را خواسته خواو کنی بس کار تیاره دیگه خواو تنشن نگه بس نه خواو نمونو خواو کدی لیاقت بایی موگه اگر ما خواو کدم موگه شمون باید خواو بورن دیگه موگه تنا خواو نمورم بس خدا تمام مسافره را بخیر د منزلاش برسندنه د بیداری برسندنه که بسیار خطرناک راست ایره قاتل روډم موگه بس خدا خیر کنه سابا اینجا موگه سیفتی فاسق نه
هر کس بلی خود چه اصلی نه بالکل هر شخص احتیاط قدر کنه بچاو است بس بعض اوقات ड्रायव्हर خوش بیچاره احتیاط مونه یه گوی دیگه میزنه آدم را بیترم شده تو کنترل تا نیستی بازو نه آی شاباش این گپ تو صحیح است والله نه گپ زدی میتر موخه نده که دیگه کسور دی چقدر خوبصورت کوه است دوستا پر از معدنیات ایناتوق میتونیم دیگه سیاه سنگا کوچه رایی طرف کوچه یعنی بسیار خوبصورت لوکیشن است اینیر سیل کنین یعنی وای یعنی زیرا خوبصورتی نمی جای است گوره تو چی خوبصورت معلوم میشه پیش دودن ट्रक रही है वलेश संग मरमर लोड असता मोरम शुमोर निशान बिदम चقدر सिलो मोरा يعني نا संग मरमर दोस्ता नर तो خنن شمويت تسویلر ट्रका संग मरमर लोड कदा ना संग मरमर از طرفای نوشکی دالبندی نز سونا میرا کراچی مبرا هبچوکی مبرا اونج کارخانه یا بس نورا تایل وغیره کٹایی کده سنگا جور مشه برای خانه دیگه که خانه مزین کنه مردم دوستای گل بالاخر یک مزدار سفر شد کد آقای لیاقت کد آقای هاشم این حالی کراچی رسیدی بلی لیاری اکسپریس ویسته دیگه کراچی را یک زمان مردم شهر غریبا ما گفتی اینجا روزگار زیاد بود از تمام پاکستان غریبایش میادم رخ طرف کراچی مونه که بور یک روزگار از اینجا حاصل کنی حالی در شعبه صحت هم بسیار پیشرفت کرده از پورا پاکستان مریضا که از علاقه از خود علاج نموشه یا علاج قرار داده موشه اونا رخ طرف کراچی مونه امید خورده کراچی اسپیتالای کراچی بند مونه اور امین جمعه برای علاج لیاری اکسپریس وی بسیار رای کراچی رو مختصر کده اگر از منکلی بازار گد خورده تا حسین نظاره گوٹه بوری بسیار دیر موشه گنچه های آدم زایه موشه امروز 7 فروری است در اسلام آباد یک دلخراش واقع شده در امام بارگاه خودکش در مکه شده در اسلام آباد خدا تمام شهدا را درجات بلند کنه و زخمیان را جلد از جلد شفایاب کنه
ما در غم از مؤمنین برابر شریک است و خدا د زی مملکت پاکستان امن و امان برقرار بیله شرپسندار دشمنای از این ملک را دشمنای اهل بیت را نیست و نابود کنه انشاءالله.